200 روز کنجورش دودگی کم بخا با درجه اولیش این کلا را بیو این کلا را گردن بی 200 روز میگه کنجور همه بخوی پیش بزرگ مشمول سیون کم میگم فقط سلام علیکم برادران همه کسا خوبین تو اینجا اینمو در بزرگ حاجی شریفیم انا ما شما در حوزه هم نگاه کنید بخا 25000 سومون میگه 600 کیلو میگه وزن زندهش همونا دیدیمش انا اولی همی سعودو میشم با ما ویدیوش هم میمونم اینم خیلی کس پراوای اکسکاواترشی گرفتم آره من نمره تلفن ما 8921 908 07 48 واتساپ شکر میکنه فیلم میبینیم ما در تاجیکستان این بخرا این بخرا عجیب بود اینم خیلی لایک ابجق باشه اینم بخرا اینم 25000 سومون میگن با معامله داره دیگه گم نیست هم مردم مسلمان توجیخمون گنده مینا کشه این بخرا برای بخنه یک 6-7000 сомон کنجوره هم میخرده ما فکرم پاگنالی حوز ماش مده ویدیو میمون چخیل شاگردای ما پروا میگیرن ویدیوش هم میمون تماشا کنید چخیل همین مردکو میگن شما اونان گمیو غیرت کنید جوی کوری گرم دگزانید بخدا بنا اونو باشیم پاگنالی انا بویا بخوای دیگه باردارو نگاه کنین 200 روز کنجورش دودگی کم بخا با درجه اولیش این کلا را بیو این کلا را گردن بی 200 روز میگه کنجور همه بخوی پیش بزرگ مشمول سیون کم میگم فقط شما لایک ابجقه کس اوبنا نشده اوبنا شین همه هزار تا پراسموت میگیرن چه تا پاتیسا سنا میکنن باشه یا پاتیسا تکنید همو این ربی اینا بخا با درجه اولی اینا هم خیلی بخا میفوره تماشا کنید گفت خیلی خوش شما لیموزین ده لیموزین لکسوس نه با این طرف سیون کنید اینه باردارون هم بقیه 13000 سعودو شده کیلو بارکش 33 انا 390 کیلو живой вес بقیه نکی مقداگی خوش رو بهترین اینه بقیه این بقیه که بشه بقیه چند سماشه بقیه چند سماشه اینه ایش 25000 سومون بقیه با درجه اولی ایره بی دندون شایب کنجورو شایب این شوید ایره بی کنجورو را میزنم 25000 سومون با درجه اولی این نگاه کنید بچه‌ها 576 کیلو سعودو شد 576 کیلوگرم 36 سومونی سعودو شد اینا معامله کنن 576 کیلو با 36 ضربش میزنیم ولی من نشون میدم چند سومی باید 696 کیلو 696 کیلو این هم بقیه 696 کیلو 696 اینا بقیه سعودو شد برادر جانو 6 کیلو بارکش کشیدن 696 کیلو 36 عجیب بود ولی میزنم کلکولیتر خیلی نشون میکنم چند کیلو سومش چند کیلو 36 696 کیلو بود سلام علیکم بچه ها این کسی که اکی زویر شده پراوا میسپوره مقصد که کار بروش چیه کار بروش همش توگوری های فرقگری نداره و دو هفته پیش همه بچه ها آمده بودن سپرده نه انشاءالله تیار شده یک نیم هفته پس انشاءالله همه هم تیار بشه نمی روزی سریم دست سپردیم انشاءالله یک نیم دو هفته پس آدمایی که اگزم اینده میان با نصیبش ایما را میبرند خدا خواه کسی که میخواه پراوا بگیره مرحمت نکای زویر شده زنگ بزنه حضور همه برای دستگیر نکای زویر شده انشاءالله باز صاحب کارهای خوب میشن و یاردم شما